همون در داخل یک دروغ بزرگ قرار داریم. این نبیرتون زهرا که همه رو فریب کرده است، از همه زیاد شما رو. تو چی گفته ایستاده ای؟ این من چی گفته ایستادم؟ عشق اینها، ازدواج اینها، همه چیز اینها دروغ است میگویم. همش همه چیز اینها ساخته بوده. نمیدونم قسم میخورم. دامولازیا فاتحه شده ساخته زهرا بوده است. چی میگویی تو؟ زهرا، دامولازیا، گفته های این زن راست است؟ نه بابا جان، این خیلی نیست. این زن دروغ گفته ایستاده است. من هم نفهمیدم بابا جان. او چی میگوید؟ این سفسطه است، سفسطه. ما هم دیگرمان رو دوست میداریم. بله آقا، یک دیگرمان را دوست میداریم. حتی روزی نکاح را در 3 روز معلوم کرده بعد آن را دور میشویم. همین خیلی نیست زیا جان؟ بله آقا، ما در دوام 3 روز نکاح کرده بعد اوله دار میشویم. این را به شما گفتنی بودیم، خواستیم سورپرایز کنیم. چی این قدر زنی دروغگوی هستی ها؟ چی سفسطه گفته ایستاده ای؟ این چی خیل تهمت ناشدنی است؟ ای آقای اکرم، این خیل نگویید. شما مرا هیچ نشناختید مگر من دروغ میگویم. دروغگوی اصلی این نبیره شما و داماد ساخته شماست. یعنی اینها همه ما را آشکارا فریب کردن. خدا را شکر که در دستم دلیل دارم. آن چیست؟ این چیست؟ حالا این را گوش کرده که دروغگو بوده است و که راستگو همه‌اش را میفهمید. این چیست؟ اما این خیلی نبود. نه این نبود، در حقیقت این نبود. اما چی؟ تو مرا احمق گمان میکنی ها؟ این چی سفسطه است ها؟ ایلتماس با من باور کنید، با گوشهایم شنیدم. این خیلی چیز نبود، قسم میخورم. زهرا با دامولازی و ازدواجی ساخته برپا کردنش رو گفته ایستاده بود، با گوشهایم شنیدم. بس کن، خاموش شو. چرا اینقدر دروغ گفته ایستاده ای؟ پدر جان، ایلتماس مرا گوش کن. مرا پدر نگو. نبیره یگانه‌تان و آن دامادی دوست داشته ای آینده‌تان بسیار بخشش اما شما را احمق کرده ایستادند. احمق. بس کن، تو شرم نداشته دروغ میگویی ها؟ به خدا گپ ندارم. دیگر گپ نزن. زهرا بیا برای تو تیاری میبینیم. نلیس دیوانه شدی؟ چیکار کرده ایستاده ای نلیس؟ آی چی شده است مادر؟ زهرا لطفاً کنی سلیم برخیز. نلیس سفسطه نگو، شما مگر دیوانه شدید؟ نلیس تو چیکار کرده ایستاده ای نلیس؟ مادر چی شده است؟ بیا زهرا. باورم نمی آید. دیوانه میشوم.
مسئله مهم درباره چی؟ درباره ازدواج ساخته‌ای که با داملو زیو میکنی. درباره ازدواج ساخته‌ای که با داملو زیو میکنی. مادر جون بیاین التماس بیاین. ای نلی سرده مرا سرده یعنی سمی بیا بیرقصیم. با فکرت از عهده‌اش میبر اومده باشم بریز. با شما باورم نمیآید. همتون ساده هستید ساده. ها آدمی با عقل اینجا تو هستی ها؟ ای باطنی تو فساد است. اینها در دوام 3 روز آیله دار میشن. حالا هم آنها را تهمت میکنی. ای شرم داره. خانم زهرا در 3 روز چخیل آیله دار میشویم. کمتر با منطقانه فکر کنید. آخر این کار چخیل میشود. چی کار کنم داملو زیو؟ یعنگم همه چیز را فهمیده از نمیبینی مگر مجبور شدم. از کجا فهمیده باشد آخر؟ من از کجا دونم؟ برقص خدایا توبه. انا دیده فرزندانم همه به خورسندی شما حسد میبرند. بله 3 روز بعد آیله دار میشوید. اکنون هیچ اهمیتی ندارد. قطعا یگان کمبودی نمیخواهم. فهمیدید؟ فهمیدیم بابا جان. البته آقا البته. عالی جناب مرحمت کن. برقصید هم میشود. مرحمت. هاپا من به نماز میروم. باز طهارتم نشکند. خدا از شما راضی باشد. از شما مرحمت. نه آقا از شما گذر. خانم زهرا مگر چیکار کردنتون را میدونید؟ داملو چند بار با شما گویم مجبور شدم اخیر. مجبور نیستیم خانم. تورین این واقعی ساخته بودن ازدواج را اثبات کردن نتوانست. یعنی سراسیمه شدنمان لازم است مگر؟ داملو چه خیلی سراسیمه شدن لازم نیست. با بابایم در داخل 3 روز وعده دادیم اخیر. گفتم نه شما گفتید آخر. یا خدا داملو شما کمتر پیش به بابایم مرش گفتگی نبودید مگر؟ گفتم اما یعنی برای به شما کمک کردن گفتم. گوش کنید این واقعی آیله داری بسیار ناگهانی شد. من در حقیقت به ازدواج کردن تیار نیستم آخر. این چه خیلی گپ تیار نیستم ها؟ آخر ما ازدواج نمیکرده ایم داملو. از بین رود آخر. از بین رود؟ خانم زهرا گوش کنید آخر. داملو هر دفعه به من نگوید که خانم زهرا گوش کنید. گوش نمیکنم. گوش کردن هم نمیخوام. شما ما را گوش کنید. فهمیدید؟ مرحمت گوش میکنم خانم. حالا این گپی دیگر مثلا رو درست نمیکنیم. حالا چی کار کردنمو لازم است رو قرار میدهیم. چی کار میکنیم؟ نفهمیدم. داملو گوش کنید. مادامی که ازدواج ما ساخته برپا میشود پس نباشد ما یک کارمند نگاهی ساخته مییابیم. من در حقیقت شما را در حالت ناگزار مانده نمیخواهم. این کارو به ذمه من گذارید. تمام من حل میکنم. خدا که بسیار راحت کردم. دیدی مرا بسیار آرام کردید. نمیارزد خواهش میکنم. فقط شما داملوی ساخته میشوید. داملوی ساخته؟ بله بابایم بعد از نکاح رسمی انیق نکاح دینی میخواهد. خانم زهرا یعنی من داملوی ساخته شده نمیتوانم. من به این خیل کارها سر و کار ندارم. ای من با نکاح ساخته کننده بسیار سر و کار میگیرم اما یگان راهشو مییابم.
نمیشود خانم زهرا، نمیشود. چه خیلی داملای ساختم. من آخر یک شخصی صاحب احترام و ابرومند دینی هستم. یعنی این چه خیلی میشود؟ دامولا شمایید. اگر وظیفه ها را تقسیم کنیم داملای ساخته رو باید شما بیابید، فهمیدید؟ ой боварам намеояд, боварам намеояд. ин флешкарта ро ки иваз карда бошад? чӣ нигоҳ дорӣ Мелис? ба ман бовар надорӣ ҳа? модар охир мусиқии рақсӣ садо дод. мумкин зуҳро иваз кардааст, мумкин он мусиқиро зуҳро гузоштааст. кош он флешкартаро як сони аз дастам дур намесохтам. ин сари беақли ман инро ба назар нагирифт, кор накард. ин дафъа яъни каллаи ман кор накард. бало зана. уф модар чӣ гуфта истодаӣ? Мелис, гӯш кун азизам, бо гӯшҳоям шунидам, бо гӯшҳоям ин издивоҷ сохтааст, сохта. модарҷон магар хоб надида бошед? Мелис, чӣ хел хоб, чӣ хел хоб. эй маро девона мекунӣ, аммо дер ё зуд ошкор мешавад. мебинӣ чӣ хеле ки набошад ошкор мешавад. زهرا جان این داملوزیو رفت؟ رفت درباره نکاح گپ زدیم. راستی قدر بر وقت اویله‌دار شدنتون رو نمیدونستم. حیران شدم، گویم خطا نمیکنم. از پشت طولین آخر من نفهمیدم. آخر ازدواج ساخته برپا کردن ما رو به او کی گفته است؟ اون ثبت آوازش چی بود؟ اون موسیقی که ما رقص کردیم؟ نفهمیدنت بسیار خوب است. گوش کن. شخصی که با او باید ازدواج ساخته برپا میکردم شخصی بسیار باوری نک می بود. شخصی می بود که با من کار نمیگرفت. زیاد باشد همچون یک داملای مسجد اما این یک واسطه بود و بس. بله گپایی که در ماشین امکی فاروق گپ زده بودیم و تنها تو و من در ماشین امکی فاروق جهازی ثبت کنی بوده است. خانم طولین گذاشته است برای اونی که گویا او رو فیره میکرده است، یعنی برای دستگیر کردنش، اما ما رو دستگیر کرد. باورم نمیآید. خوب که این رو پای برده هرچی زودتر مداخله کردم. زهرا جان این رو گرفته نابود کن. اگر به دست یگان کسی دیگر رفته بسیار خطرناک میشود. دیگر حتی من تو رو نجات دادن نمیتوانم. سمی در حقیقت تشکر زیاد درستی حیات مرا تو نجات دادی. طولین این رو با بابایم میگذاشت چی میشد؟ من هیچ تصور کردن نمیتوانم. تنها برای تو. تشکر زیاد. امروز حیاتت رو نجات دادم. پگاه عاشقی حقیقیت میشوم. کمان داملوزیو همسری ساختد، اما من همسری حقیقیت میشوم. زهرا جان من به حجرم برایم. بله زهرا جان. نه از بیکار چیز. یک نسخه‌اش در من ماند برای روزهای سختی. شوکت با این تقاضای حیات را بینه. یک وقت ها دوست حالا باشد امامی ساخته. از راستی اویله دار می شوم. کیلر جان اوضاع دیگه شده یا گوشوی مهمتری سوال نیست؟ از هیجان ازدواج البته آواز دیگر می شود. انا دیدی برکتی نکاح دیگه اوضاع گیزله شده. انا ینگه زهرا به تو عاشق شده، اویله دار می شود. بعد از 10 سال کمانده ریال کلتاکلس می شود. تو چی سفسطه میگویی؟ این کار با زهرا نمی شود. جنیفر لوپس به من عاشق می شود اما زهرا به من عاشق نمی شود. اوه جنیفر لوپس میگی؟ او عروسی برید پیت نبود؟ اومده گنده مقل بود و خوز پید نکرده مکل. برید پیت گرفته کش. چیکار کنیم؟ ای برادر تو چرا فکر میکنی؟ من نفهمیدم. داملوزیو من هم شما رو میجستم. هجری قسمی آغازش را میگذاریم و تو راست سوالت را پرس. سوالت را نمیپرسی؟ نه داملو، من به شما سوال ندارم. خدای توبه. بله داملو. شوکت آنچه من شنیدم تو هم شنیدی؟ برادر با فکر من بچه و قصاق نیست. قصشخ شروع ببزن. هجری تو حالا در حقیقت از من سوال نمیپرسی؟ نمیپرسم. پسرم تو خوب هستی؟ خدا را شکر من خیلی خوبم. شما خوب هستید داملو؟ خوبم و یعنی یگان در نداری ها؟ نه من خیلی خوبم خدا را شکر. تنها بلندگویک ویران شده است. بلندگویک؟ داملو بلندگویکی محله ویران شده است. آواز هم نمیبراند و من زود نزد شما آمدم. به خدا در اینجا یگان چیزی ساز نبوده است. عقلم را گم میکنم. این چه خیلی مکانی مشکلی دار بوده است؟
майла чижири ман аз назар мегзаронам. домуло ягон усто чиқ занем чӣ мегӯед? чӣ хел уста писарам ду сивро якҷо мекунем мешавад соз ҳал мекунем. манам мерам ботоқ назанад бумри. набошад ман асбобҳоро гирифта меоям майлаш хуб биё. майлаш тавост майли аҷиб ин дафъа савол напурсида рафт бисёр аҷиб. гуфтам ку соқ неста بلال زاره ساقی مای بیاره پر کنه همه جامم شوکت خیر یک بارا بیاید دستها با بالا گوی و مردم برقص درآیند. های گله شوکت های پسر تو چیکار کردی ساقی آخی؟ ای برادر میکروفون دیدم کیف حافظی مومم من بخونم که از صدرزین زورتر میخونم کل صدایی بار. شوکت در حقیقت بعضن از حد زیاد سفسطه میگویی. ای خدایا توبه آخر خودمان یک دنیا کار داریم. جای آوازش ساز است که این چک داشته باشد این نفهمیدمش. تو چرا فهمیده بودی برادر؟ یک دو سه دختر رو بینه در موضوع نکاح برای دامولای ساخته شدن مرا مجبور کرده. خدایا توبه. ای برادر به همه تزریق شدی تو نتونی من خودم نکاحتون میکنم این پرابلم نیست. شوکت من از کجا دامولا میابم؟ برایش هرچی زودتر یک دامولای افتن در کار است. اینجا چی گپ است؟ دامولا زیاست. مهمانان گرامی همه شما رو باید توی خانه خوش آمدید میگویم. یک دو سه. با فکرم دامولازیا بلندگویک رو تعمیر کرده است. بله اگه خلیل. نشد برادر نشد. ای خدایا توبه. برادر؟ همه نکوی خودت کنی نمیشه با؟ این چی خیل گپه؟ شوکت تو بسیار گپ نزن. هرچی زودتر یکون کس را یافتن ما شرط است. تو یکون شناس نداری؟ یک جوره دامولا دارم. خیالمان بود توی؟ اوف از دهان زهرا هم چرا 3 روز برآمده. راستی من خودم هم گرم شدم. چرا زهرا چنین گفت؟ ینگه میته او در گرم نیست بخیر. این چی کار کرده است دست حالا همه محل ازدواج ساخته رو میفهمد. ای برادر بسیار بوی من نکنم میبینیم تا یکون کس اوخی. شوکت هر چیز زودتر باید یکون کس را یابیم. مرا گوش کن یک کس را میابیم اما یکون کسی که با ترتیب باشد. فهمیدی هیچ نباشد یک فاتحه همین یک قرآن خوانده تا ای برادر تو هم بسیار گفتی یعنی که بوده اوخی ساختن. مانده نباشید. بده هجری بده. دامولو دیگر لازم نیست تعمیر کردید کو. چه؟ چی رو تعمیر کردیم؟ دامولو آواز میرود. گپ‌هایتان را تمام محله شنیدند. استاد آوازتون کمی تغییر یافته است. آوازا دیگه ممکنه که خیلی خاموش. سلام علیکم مردمی محله. به همه روزی خوش خواهانم. من هجری هستم. جماعت عزیز ساکنان محترم محله چون بلندگویک را تعمیر کردیم این را اعلان کردن خواستیم که نکاح با خانم زهرا برپا میکنیم. تمام اهل محله را دعوت کردنی هستیم با محبتی بی پایان. کنی بینیم دامولا رو بین عشقش رو به همه اعلان کرد. به خدا قندش رو زند. شوکت عجبا این مسئله رو فهمیده باشند؟ نه اگر میفهمیدن هجری بای ما دا میگفت. از هجری میفهمیدیم؟ اوه با هجری اگر 1000 سال گپ زد از او هیچ چیز نمیفهمی. چطوری؟ او پسری عجایب است. یعنی اگر مرا در اینجا در کیف و صفا بیند آمده سوالش را پرسیده پروایی ندارد. مهم که سوالش را پرسد. این شاگردم رنگ خود آوازش حالیش کرده. بله دامولا چشم نرسد از دستتان تعمیری خوب هم می اومده است. بله می آید. روزهای خوش. روزی خوش. روز بخیر. نه اینها هیچ چیز را نفهمیدند. نموندی که همینجا یه حافظی کنم. خیلی میرم کار دارم. تو در روز بخیر. کجا میروی؟ کار دارم میگم. تو چی کار داری؟ کدام وقتی که کار دارم گفته گم شوی تا سحر خوابم نمیبرد. سری مرا در بلال نگذار شوکت. ای برادر یا چی وایما کردیده. یا جوره دارم در بازار توچکا دارد. سومکا پونکا میفروشه. بچهش کسل شده. بجای همون برام یک دست کار کنم. رو شوکت رو. ای از سحر باز امام ساخته لازم است. امام لازم است گفته ایستادم. هیچ پروایی نداری. کلاس من این کار حل کردم. یا جوره دارم کنتوی بسیار دوره. گفتم حل میکنه تو پرو نکن.
این янгаи зӯру аст ку? ива бача ишқабин ту меги духтар мара дӯст намедора омада тара дар хунукӣ жда дора барае бале рост мегӯӣ кани зудтар гум шав хама пас кор мешавам бо янгара хафа накунӣ سلام سلام خانم زهرا من هم شما را انتظار بودم در آخر میبرآمده اید خیلی چیکار کنیم معلوم این هم کاری ماست یعنی شنیدم سمکه بیو سمکه داریم سمکه های ارزون داریم اپا بیا سمکه های همین فرزانه خورشید شبنم سوره یا نگینم و خدا همش ایمه با نگویه که نفهمیدم سمکه بیو بازار کاروان خیتای بازار همش ایمه سمکه میبرن سمکه های کاجنی نستایشی دارم حسنی چیله بلوبای هیله با عروض شد دج ایمه سمکه میخره سمکه بیو ارزانش کدیم مدنه دلار بتیم نه یورا با پول خود ما میشوه دعا هم تیم میشوه با خودو یکان تلیفونی زورم باشه حلیش بکنیم سمکه بیو سمکه بیو سمکه بیو در میکنی با نگوی که سمکه را فروختی سمکه های ارزانی خوشروی اریگینال زلیخو دجه علا پوگاچو و ایمه سمکه خریدگی در این سمکه ها 10 کیلو کازمتیک را بار کنه تو بوتن نمیکنه گارانتیا داره یکتاش 1.5 سال گارانتیا داره بیو سمکه دا بیو اپا بیو سمکه نمیگیری سمکه را آخرش مون بیو سمکه دا بیو برادر این مالی کجاست؟ سمکه دا بیو چیکار پای؟ برادر این نوعی دویم است؟ بیا سمکه تمام شد بیا اپا ما مالای نوی دویم نمیفروشیم ای ما همش اریگینال ای تمام بازار گرد یکم خیلی مول نیست اگر حقیقی اش رو نمیدیدم باور میکردم این نمیخری چی وقت نمیگیری؟ سمکه دا بیا دمولا من با بابایم گپ زدم اون خیلی مراسمی دبدبنوک نمیشود تنها یک نگاه ساده میشود و تمام با خدا که قلبم رو آرام کردید چی میخوادید؟ دیوانه شدید مگر؟ ای آخر وقتی که آوازت رو از بلنگویک شنیدم هم ترسیدم هم شک شدم شما هم ماشاءالله قریب بود که ازدواج ساخته رو به همه بهانه اعلان میکردید نقصی تکنیکی گویم یعنی چیکار کنیم؟ تکرار نشود لطفاً چه نگاه دارید؟ کی؟ مرا نگاه داشته دومولو نه چرا شما را نگاه کنم به شما همه خیلی نموده است به من چنین ننمود من با چشمان خودم دیدم به من نگاه داشتید عجبا چرا دیدید خانم زهرا؟ مرا نگاه کردنتون رو از اونه که نگاه کردن مرا دیدید پس شما هم مرا نگاه داشتید یعنی تا نگاه نکنی نمیبینی؟ من نگاه شما را حس کرده به شما نگاه کردم دومولو کمی پیش به شما همه خیلی نمودار شده است گویم گفتید که با چشمانم دیدم حالا باشد حس کرده ایسانا میگوید این چه خیلی تضاد است دومولو لطفا سفسطه نگوید شما هم درست کردیده کی من سفسطه گفته ایسادم در اصل شما سفسطه میگوید خانم زهرا هم گناهگارید هم گپ میزنید گناهگار گفته چی رو در نظر دارید دومولو این کار نکنید آخر مرا نگاه کردید اگر شما را نگاه کردن گناه باشد پس با شما ازدواج کردن جنایت است از برای خدا چون حالا بر وقت است بیاید از این کار دست کشید عزیزم ما در حقیقت ازدواج نمیکنیم ازدواج ساخته میکنیم تسلی یگانم همین است آخر تسلیت تو بله به من داد نزنید من داد نزدم شما داد میزنید یا خدا توبه چرا مرا نگاه دارید چرا نگاه میکردم به من نگاه کرده گفته نگاه کردم هم کسی که نگاه میکنه نمیبینه چی علاقه دارد به من نگاه کردنتون را به شما نگاه نکرده دیدم این را فهمیدم بس بعد آواره شدیم من باید روم معلوم باید به نماز رسم تا بازدید خانم زهرا یک روی بیفهم ایستا گفتم پالیس ایستا نگوید ایست مگویم ایستا بیایید به این طرف اینجا بیو های امانت در کجاست؟
امانت رو امانت کردم. آی تو امانت کی را به کی امانت میکنی ها؟ با من بازی نکن، سرت را جدا میکنم. نه اکا، مگر این خیلی میشود؟ نوآوردنی بودم بعدم افتادم. پلیسو از قفایم شدند. خلاص شوم گفتم. آی ابله بسیار گپ نزن، سمکه در کجاست؟ اکا من هم آخرین رو گفته ایستادم. از قفایم پلیس بود. من هم امانت رو آوردنی بودم. او را بپران. اکا در نزدیک سمکه فروش است. در سمکه فروش. چه سمکه فروش؟ آن سمکه فروش احمق کیست؟ نه اکا، وای سمکه فروشی نغز است. اون سمکه فروش‌های بزرگ هستند کو. بعد از پلیس اون افتاد گفته در بین سمکه ها گذاشتن. اوی تو چیکار کردی ها؟ سمکه رو در بازار پنهان کردی؟ اوی در داخل آن سمکه الماسی چند میلیونه هست تو میدانی مگر؟ اگر اون الماس ها رو نیابه تو رو نابود میکنم. کنی دوید رفته بیاره، زود باشه. خیر جماعت محترم. استاد یک سوال دارم استاد. بپرس هجری. استاد پلیس ایراد از موی هم باریک است میگویند. وقتی که از بالایش میگذرند نمیکند. یعنی هجری، یعنی اگر با وزن نهایت از بالایش گذری البته که میکند. چه خیل گفته دومولا؟ یعنی این خیل آقای ایرج، اگر با گناهانت با آن دنیا روی، یعنی آن رسمان هم حد خود را دارد. قوت نکرده کمترش ممکن است. چون کنه چی میشود هجری بای؟ چی میشود استاد؟ با پایان میافتی؟ خدا نگاه دارد استاد. خیر برای نفتیدن چکار کردن لازم است؟ انا برای نفتیدن در تمام حیاتمان بسیار کارهای ثواب کردنمان لازم است هجری بای، چون که ثواب ها انسان را سبک میکنند. با این طور از گناهانت خلاص میشوی. چون خلاص شدی از پل صراط با راحت میگذری، رسمان نمیکند. دومولا در کجا نوشته شده است؟ در کدام کتاب؟ یعنی ادبیات این کجاست؟ ای ایرج دومولا گفت کو دیگر در کجا نوشتنش رو چیکار میکنی؟ مگر این خیل میشود که خلیل این گپ رو باری اول میشنوم. آقای ایرج، شما مگر به پل صراط باوری ندارید؟ چه علاقه دارد دومولا؟ البته باوری دارم، اما کندن پل صراط در کجا نوشته شده است؟ مگر این خیل میشود؟ کندن پل صراط در کجا دیده شده است هجری بای؟ با خدا استاد من پل صراط رو هیچ ندیدم. البته آن را دیده نمیتوانم هجری بای، آن را تنها پس از وفات کردن میبینیم. همین خیل نه آقای ایرج؟ بله دومولا. از پل صراط با ثواب هایمان نمیگذاریم مگر آقای ایرج؟ بله دومولا. من کمی پیش چی گفتم؟ استاد با ثواب گذشته می شود گفتید. بله دومولا همین خیل گفتید. پس آقای ایرج چرا ناراضگی میکنید؟ خیر این خیل باشد دومولا، من دیگر گپ ندارم. همین خیل آقای ایرج، همین خیل. مایلش دومولا. خیر خوش باشید. روزهای خوش دومولا. خدا شما خدا روز باشد استاد. قلبم خیلی آرام شد. با همه سوال جواب دارم. سمکده بیو ارزون کردیم. سمکده بیو در نکنه. سمکده بیو. برادر گوش کنید. لبه اپا جان گوشم با شما گپ زن. این چند پول است؟ اپا مردک باری 100 سومونه برای شما 75 میدیم. 75؟ چرا اینقدر گران است؟ کمی ارزان‌تر کنید. ای اپا جان چند سوم دیگه با ارزان کنم؟ 100 سوم بود 75 سومش کردم. این چرم اوریجینال اخی. ای مگر همین چرم حقیقی است؟ گویا که ما چرم را ندیدیم، سنی است. دروغ نگوی. ای اپا خیلی دروغ. خیلی که من چرم میدونم چند نمود میشه در بازارش که نمیدونم. 3 نمود چرم میشود. یکم گوساله، دوم تایلاق، سوم بوقا. چرمای من از همه زور شای اپا. انی سمکه خبیدگی چرم خمیلون اپا. خمیلونی خیلی میشود در پیش میسی نمیبینی که امو رنگش دیگه میکنه. می رنگش کبود بود شما را دید سرخ شد. انا بازی خیلی دیگه بیسته ساوز میشود. لوبوی خیلی میشود اپا جون. های بسیار تعریف کردی. ای صدقه همه خریکلامم شویه. سمکده بیو که در میکنی دختر اپا. آفرین شوکت، تو هم آدم میشدی. سلام علیکم نزدی تیجی برچکه. آفرین، در حقیقت هم در کاری سودا بوده ای. تو اکو مرا پرورکه اومدی ها؟ چه خیل سنجی، شمی گذشته ای سودا بودم گفتم یک خبر گیرم. یا چوی میزنی؟ چه خیل چون شوکت از پول دیگر کس نخور. این چه خیلی گپه، من مهنت کردیستم برادر. میگم یک تا به زهرا هدیه گیرم اما لبویتش برای تو اجازه تا بگی. ای پوستی کلاس هم داره میگیری کلاس؟ آها چی شد؟ این همیان خیلی زیبا بود است نه؟ با فکرم یانگه در مخون نمیشه. این فالشیوی اگوسته نمیگیره. چی خیر مخول نمیشه؟ ای پسر این اوریجینال است، حتی مارکه دارد.
بیامون تو چی به من یاد میدهی مگر من نمیدانم که کدامش ساخته است و کدامش اوریجینال است. در حقیقت اوریجینال است. این را از کجا یافتی ها؟ کمرا ببینم. اوریجینال پرگینال نیست. اینا رو خودمون تیار میکنم. میگی رنگ اوریجینال ها؟ این اوریجینال است میگویم دیوانه. ای کجا میدونم مخی معقول شده باشه بگی بعد بیانگر میشه. از راستی من این رو به زهرا هدیه کنم. من در توی دیگه طوفان نمیگیرم. اینا میره بگی بعد. این به او معقول میشده باشه. بگی سوزه میشه. تشکر برادر. خیر تا بازدید. گپ نیست. ینگر ایتانی من سلام رسون. ینگر گفته نیست. مرا دیوانه نکن. ینگر بین ینگر. خیر به تو براری کن. خمیله برا بگه میام. خیر تا بازدید. حد مود صدقه سمکه دا بیو سمکه های ارزون در اینجا بود اوریجینال ارزون قریب بپول سمکه دا بیو برادر که تو پیرش نکنه برادر یک تک تگیره برادر با سمکچه خردکک جستجو داریم. سمکچه مایده این حوض یکه انا که دو تا یافتم اوریجینال سمکه زور کجای تازه خمیلونه در دست بگی بگرد لوبوی عروس ادمود میشوه اکا اینش نمیشود. شما دا چی خریدن کوره براتان؟ با خدا قسم میخورم که در اینجا بود. این رو بمونه به سردار میفهمونی. گوش کن برادر. در زیر این سمکه یک سمکچه سفید نبود ها؟ اکا من از کجا میدونم؟ همه قبول دارم. مرحمت بینی؟ پلیس بجوزیم. سمکه دا بیو ارزون کدیم سمکه دا بیو بیا کماندیر رخصتنامه رو برون. چی من ضرورم کماندیر؟ برادر رخصتنامه سودا رو برون. ها رخصتنامه کماندیر این توچکه من نیست. ایا جورا ما این روز کم درش نبرم من برم بجاش. خودش در کجاست؟ کماندیر من نمیدونم او در کجاست. کسل اوخی مرا گفت که بجام برم ما هم گفتم دارم کریز زیادوسم کار کنیم اوخی برادر عین حال رخصتنامه داری یا نه؟ کماندیر اینم حوض یگان رخصتنامه ندارم. اینم بگی یگان سمکچه بگی برات تو هم زندگی تا بینوخی. با ما رشوه میگویی؟ اینجا رو جمع کنید بچه‌ها. رشوه؟ هم رخصتنامه ندارد هم رشوه پیشنهاد میکنند. اینجا رو جمع میکنید. ای کماندیر خیلی تو نادرست فهمیدی. من رشوه نه پدرکه کردن. او چی جمع میکنه اینجا؟ یعنی بچه‌ها جمع کنید اینو. جمع کرده. اکنون چیکار میکنید؟ چیکار میکنید؟ از کافویش میروید. دیگر چاره‌ای نداریم. ای خیلی نکنم گفتم یا بزرگان حلال بخوریم. وای دومولا خوب هستی؟ سعید جان کارم بسیار است. با تو سر و کار بیفته نمیتوانم. بیا پینالتی بزنیم. اگر باید سمکچه تا میگیرم. همیان رو؟ بله. تو این همیان رو چیکار میکنی؟ بسیار قیمت دکوام. اگر باید با فایده من میشم. یا خدایا توبه. اگر من غالب شوم تو چی میدهی؟ دیگه ترا هم نمیتونم میشوم. خدا شرطی زیرو اما این همیان هدیه است. به تو داده نمیتوانم. مایلش دوملو زود غمگین نشه. بیا بازی میکنیم. نترس سمکچه تا نمیگیرم. اگر باید یه تشکیلی زور میکنیم. ای خدایا توبه. این تشکیلی گفته بیزارم کرد کو. مایلش اما گوش کن 5 تا زیاد است. 3 تایی میزنیم. مایلش مایل گپ نیست. اول تو سر میکنی. اختجار که چیکو تو قش نشه. این کار بین ما و دوملو. به دروازه گذار. تو با کی سبقت میکنی ها؟ تو برو پارتا. سعید جان گوش کن. از اول میگویم گریه نمیکنی. تیار هستی؟ سعید جان پدر و مادرت آمدن کو؟ تو اونها رو اهمیت دادی دوامته. چه خیلی اهمیت دادی همه؟ تو چه خیلی کودک هستی آخه؟ چی ترسیدی؟ بیا بازی کنیم. گلی سعید جان اینجا چیکار میکنند؟ من از کجا دونم چیکار میکند؟ از او پرس. بین با دروازه گذاشته گل خورده ایستاده است. از پشت تو شده گل خورد. با من چه علاقه داره؟ من به او گفتم که با دروازه گذاشته گل خورده شین. اوه کودک بیچاره من باید تحصیل کرده دکتر میشد اما اینجا آمده گل خورد. ای سفسطه نگوی گلی این چه علاقه دارد؟ چه علاقه دارد؟ آخر فوتبال بازی کردنش و دکتر شدنش مانع نیست کو. انا احمد چکر رو بین او هم دکتر است. اول اینکه احمد چکر فوتبال باز نیست راوی ورزش است. تو این روز کجا میدونی گلی؟ چه من از کجا میدونستم؟ دائما در تلویزیون به هنگام بازی داد میزنند. از آنی که دیگرها رو اهمیت دهی نمیشد که پسر خودت را نگاه بین کنی. در اصل این کار تو نمیبینی کودک از مکتب گریخته اینجا تو بازی دارد. سعید جان خیر بچه چرا تو در وقت درس اومده اینجا تو بازی میکنی ها؟ پدر معلمون امروز نیومد درس نشد. وای
خانم گلی جواب رو بین. معلمش نآمده است. ای خیری، مگر ما امروز به مکتب نرفتیم؟ بله رفتیم. چی شده است؟ چی شده است؟ بله گلی چی شده است؟ من از تو میپرسم. آموزگار به ما چی گفت؟ چی گفت گلی؟ چی گفت؟ از تو میپرسم گلی چی گفت؟ امروز به مکتب سعید نآمد گفت. ای نآمده باشد چی شده است؟ چی میشد عزیزم؟ معلوم میشود که امروز سعید جان به مکتب نرفته است. خوب اما سعید جان هم میگوید که امروز آموزگار به مکتب نآمده است. تو به این چی میگویی گلی؟ خیلی لبای اگر آموزگار در مکتب نمی بود او را دیده نمیتوانستیم. دیده میتوانستیم؟ دیده نمیتوانستیم. دیده نمیتوانستیم. دیده نمیتوانستیم. سعید جان خیر بچه پسرم، ما به مکتب رفته با معلمت واخوردیم. پس ما چه خیل با معلمت واخوردیم؟ انا بید مادرت هم همین خیل گفته ایستاده است. آقا جان معذرت میخوام، دخالت کردن نمیخواستم. عجبا بعدی از مکتب رفتن سعید جان معلم مکتب نرفته باشد میگویم. تو در گپ نسید دوملو. بین گلی دوملو چی میگوید؟ من هیچ چیز رو نفهمیدم. به خدا من این رو نمیدونم خیری، لیکن این دوملو روحی زن رو میدوند. به خدا این چه علاقه دارد گلی؟ چه علاقه دارد؟ خدایا توبه، آخر معلم سعید جان مرد است، زن نیست کو؟ ای خیری این رو نمیدونم. پس باقی اون سومکچه در دستش بودن دیگر. خدایا توبه. آقای دوملو بخیر است انشالله. این سومکچه در دستت بوده زنانه نیست مگر؟ بله آقا جان من امروز آیله دار میشوم. بین با خدا دمولایت دهانه میگه که روز توی داری. سعید جان من کار دارم، با تو سر و کار گرفته نمیتوانم. روزهای خوش. روزهای خوش آقای دامولا، روزهای خوش ببین. گلی باز گشته به من روحی زن پوهی زن میگویی. چه علاقه دارد؟ دامولا آیله دار میشده است، از همان سبب سومکچه زنانه گرفته است. مایلش خیری، من مگر زن نیستم که ذوق ندارم. یعنی من مگر زنی با ذوق نیستم؟ تو چرا به من سومکچه نمیخری خیری؟ خدایا توبه، گویا که هیچ وقت سومکچه نگرفتم، مگر در وقتهای پیش سومکچه نگرفتم بودم. من از تو من رفتم، این را نفهمیدم، آن را نفهمیدم. البته تو منو نمیفهمی. خدایا توبه نفهمیدم. دیگر با تو صحبت نمیکنم. من تو را های ابله‌های نابکار، چخیل از دست دادید. اگر اون سومکه را نیابید، اگر اون سومکه را نیابید، شما را زنده به زنده گور میکنم. اون سومکه را میابید. مایلش سردور. خانم زهرا مرحمت، برای شما گرفتم. این چی است دوملو؟ همیان برای شما گرفتم. بسیار خوب فکر کردید. ای بسیار زیبا بود است. با من جوزدان بسیار معقول است. رحمتی طلا. حقیقت معقول شد؟ البته که معقول شد. مانند جوزدان عروسی در نکاح استفاده میکنم. رحمتی طلا. خیر شما نکاح کنی ساخته را یافته توانستید؟ البته که یافتم. یک دوست سلین ما را نکاحی رسمی میکنه. شما مسئله دوملوی ساخته را حل کردید؟ یافتم. انا در رو برویتان ایستاده است. نه حالا آن کار را حل کرده نتوانستم. دوملو این رو هر چیز زودتر حل کردن لازم. میفهمیده؟ میدانم خانم زهرا. حل بکنیم کو بینیم. لبای شوکت چی شد؟ چی؟ مایلش میایم. چی شد دوملو؟ بخیر است؟ هیچ چیز نیست، عادت هم کرده. با اجازت شما من باید روم. بار دیگر به شما تشکر زیاد. تا بازدید. باز تو را آزاد کردند؟ البته سر میدیم. توشکای ما نباشه آخی. چیکار میکنن؟ یه بار گفتیم اگه نان حلال خوریم بی چیکار کردن؟ پسرم صاحب آنجا تو را گفت که اینجا را نگاه کن، نگفت که به پلیس رشوه بده. کلاس خیلی رشوه اخلا تو هم میگه پنگو. تنها من گفتم که بیا یگون تاج محل باشه گیرین. او کماندیر مرا نیتو فهمید و همه را گرفت جمع کرد. نخوادم گناه باشه. های باز گناه هست میگوین. یا خدایا توبه، این عجیب بوده ایکو. نه برادر نه. من فکرم با پیش من پیشک سیاه گذشته. مرا یک کفصوف نمیکنی؟ شوکت و تو کو یک خونده کفصوف میکنم. میلش
لیکن باز دیوانه تر نشوی کراگر. برادر خید نکرده دقیقه ایستو یگان حرکتی ناجور نکن ما رو پای برده ایستودم. یعنی چی خیل؟ کی؟ نمیدونم نفهمیدم. در کجا؟ او در خفا ما ایستودگیان که با فکرم که او اون شپ و شپید پلوشونه گرفتیم هول خوردیم که میشود آخر همه چیز به سر ما میآید. هموان میگی؟ بله در اینجا راحت هستیم. در نزد شعبه هیچ کار کردن نمیتواند. اکو چی کار میکنی؟ گوش کن بعد سه گفتن تو آن طرف و من این طرف فهمیدی؟ بله زیر هول خوردیم عباسشان میکنیم. رب بخیر. برادر که امروز زن میگیری ها سری به بلوت در بالون میمونی ها؟ شوکت این را نگو. چی شد؟ شوکت ما چرا فراموش کردیم؟ چرا؟ آخر ما باید داملای ساخته میافتیم. او را ما حلش کردم. حل کردی؟ آخی در تای فوقمون بوده. کی بوده است؟ داملا عزمی. داملا عزمی؟ اوه ایش شوکت بیا ما نیاز برای خدا. ایست صبر کن صبر بخیر سماک در راه مونده؟ بله در راه ماندم. آخر هیچ کس ماشینش رو من نمیکند. آدم و آدمگری از بین رفته. یشنت به جای میرفتگی تو میبرم. خدا هست راضی باشد. پسرم با تو را از کارت نمونه. استغفرالله احمد جان هیچ گپ ندارد. رحمتی سرراس من نیست آخر. خدا رحمتش کنید. ای پسرم خدا از تو راضی باشد. یا کنی رفتیم. من یافتم. کی را؟ هجری لبایست تو یگان بار نکاح کرده ای؟ هیچ نصیب نشد استاد لیکن خب انا این نکاح را تو بکن. از راستی استاد؟ از راستی این نکاح را تو میکنی. بیا خدا از شما راضی باشد استاد. هجری بای با خدا یا برده کلای ما نزده ای کلاس کلای تو کلاسی ایده 100% میشه. البته وای در حقیقت نکاح کرده میتوانست باشد. نه خود نتونم. خوب من با او یک گپ زنم. مایلش تو با او گپ زن ما یا به شوبه روم برم سمکو را بگیرم آخر. با سر کردی؟ غم نخورم مثلا من جورم در وعده دادم که کارش حل میکنم. با سری مرا در بالون نگذار. کلاس جان زیغ نشه دیگه من تر غم نمیکنم. انا نام شگیر گوش شکر سوالاش جواب چه من یک گپ زنم. استاد هجری بای خوب شد که واقعا بیا که یک صحبت کنیم. مایلش استاد هجری بای اصلا یک سوال پرسیدنی هست. از من؟ پرسید استاد؟ میپرسم. وقتی آیله دار شدن حله هیچ اینقدر در هیجان نبودم. انشالله به این هیجان دلم طاقت میکند. در اصل مگر دل شما به حقیقت اعتقاد میکرده باشد ساخته بودن این ازدواج را اثبات میکنم. میبینید
мелис ҷон бисёр зебо шудаеку. раҳмати калом. ба худо бо ин зебогият одамонро дар ҳайрат мегузорӣ. модар шумо чаро то ҳол тайёр нестед? ба никоҳ намеравам, аз ҳамин сабаб тайёр нашудам. خانم مگر برای رفتنتان دعوتنامه انتظار هستید؟ модар чӣ хел ба никоҳ намеравед? чӣ сафсада гуфта истодаед? ман барои чӣ ба никоҳи сохта мерафтам? модар чӣ хел никоҳи сохта ин хел нагӯед? як чизи дигар ба шумо мегӯям. падарам ҳам дар он ҷо мешаванд. худашро бисёр зебо кардааст. магар ӯро танҳо мегузоред? хуб майнаш, ақалам туро наранҷонам. истед ман ҳам ба шумо кӯмак мерасонам. дер карда истодаем. ҷавоб намедиҳам охир. апай ҳале шояд язнам сурприз карда ба никоҳ меояд. не, омада наметавонад, намеояд. чӣ кардааст? ба беруни шаҳр ба амалиёт рафтанд. бо он зан сарвиноз буд ку, бо ӯ рафтааст. аҳмақ якрав. ҳоло ман ба ту нишон медиҳам. ташаккур. вай зуҳроҷон бисёр зебо шудӣ. ай сохта сохта рости ойладор мешавӣ. ба худо дар ҳаёҷонам. селин ту инро гузору. дар асла ман шаб чӣ кор карданамро фикр дорам. чӣ хел чӣ кор мекунӣ? бо домулозиё дар як ҳуҷра чӣ хел меистам? ай бале ба худо. ана бин мо инро ҳеҷ фикр накардем. не азизам, домулозиё ин хел намекунад. чӣ хел ин хел намекунад? охир азизам чӣ донам, яъне дар замин хоб мекунад ё дар ягон ҷои дигар? ту роҳат бош. хоб мекунад? намекунад? хоб мекунад? намекунад? хоб намекунад. натарс. иншоаллоҳ. ранги сурх кунем? фарқ надорад. чанд сол шуд кор мекунам. монанди шумо арӯси аҷибро надидам. кош ҳама монанди шумо мешуданд. би ана омад. ман ба ту гуфта будам ки аниқ меояд. тани рафтем. ассалому алайкум. монда набош. алейкум ассалом. марамад ака. о шумо ҳамон одамое нестед ки ҳамҷара чичипит карден, сумкача кофтен. хафа нашавед бародаро, бори нав надорум. ҳамон бороай. дар асл ман дида будам чизи хурди босифат. як дӯст дорем ба маҳбубааш ҳадя мекард. аз ҳамин сабаб шуморо нороҳат кардем. ака чӣ хеле буд гуфтӣ? сумкачаи арӯсӣ, рангаш сафед. сумкачаи болоша санча дор. айнан ҳамон хел сумкачаи арӯсӣ. чӣ қадаре арзиш дошта бошад пулашро медиҳ. ака сумда гап несту, шумо дер кардем. ман ӯро ҳадя кардам дар ҷурам. чӣ ҳадя кардӣ? ба ки ҳадя кардӣ? чӣ хел ҳадя кардӣ? кане бигӯ. яка чӣ гап шед? ман ӯ сумкачаро дар ҷураи ҷоним ҳадя кардам. ирӯз тӯй дорад, домулои масҷида. он домулоро аз куҷо ёбем? эла далаи дайро моҳӣ қапидеса. ай куҷо меёбем? ай масҷид меёбӣ? ай куҷо меёбӣ бо? бародар маҳаллаатон дар куҷост? гӯш кине, шумо чӣ хамара гаран кардестен? сумка мехарем ё домуло дар кораатона? ина сумка марамад харен охи. охи мо ӯро як бидем, шояд ба фурӯхтан розӣ мешавад. ба фикрам намефурӯшад. хайр ту бигӯ, шансамонро бисанҷем. маҳаллаатон дар куҷост? ака домуло масҷид кофта мегардем. ина сумка кадомеш маъқулай бигӣ? оёдам сара вайрон накун. маҳаллаатон дар куҷост? вой манаку 500 метр поён равем мактабай. вақти гаштам масҷид маълум мешавад. ай пеш ту мебуроям. ин ҳаракатҳои ниту накне. чӣ хабоима мекунем ба сари мара? ба фикрам ки вай сумкачаро намефурӯшад, барое ки ман ҳадяш кардам. вой ман мекунам хиёлшам, ман метарсам ака. ташаккури бисёр писарам. хайр то бошед. роҳи сафед бародар, то бозед. худоё маро дигар мошин назарад. омад. шукри худо. ана бин.
با آن دو دیوانه روبرو نشدم. امروز روزی خوب است. نهایت به مسجد میروم، با جماعتم با میخورم. انتظار شو جماعت، انتظار شو. من آمدم. وضعیت را فهمیدی هجده بای؟ فهمیدم استاد. نکاح چی خیلی کرده میشود گفتم مرا امتحان میکنی. یعنی در اصل وضعیت آسان است. امام حقیقی آمدن نکاح میکند. پیش از آمدن او سوادت در چه حالت قرار دارد یک سنجم گفتم. استاد خدا راضی باشد، بسیار فکری خوب کردی. نمیارزد پسرم، نمیارزد. خیر، من هم به شما یک سوال دارم استاد. اگر نمیپرسیدی حیران میشم. بپرس هجده. استاد فرض کردیم که من برای دسته فوتبالی دوست داشتم دعا کردم. در این حالت حق دیگر دسته ها را پایمال میکنم. تو مخلصی فوتبال هستی هجده بای؟ بله استاد. مخلصی کدام دسته؟ استاد من مخلصی دو دسته هستم. کدام دسته ها؟ استاد یکمش ارسنال. بسیار خوب، رنگشون خوب است. دویمش لیو مسی. مسی؟ بله استاد. پسرم آخر مسی دسته نیست کو؟ استاد میدونم لیو مسی خودش تنها مانند یک دسته است، از همین سبب. علاوه بر این استاد تماشا کردید بعد از گل زدن رفته این خیل در کنار دعایش رو هم میکند. بسیار بازیگری خوب است، بسیار دوستش میدارم. البته راست میگی. سوالی تو چی بود هجده بای؟ استاد وقتی که من در حق دسته دوست داشتم دعا میکنم حق دیگر دسته ها پایمال میشود؟ نمیشود هجده بای. یعنی چرا این طور؟ چون که طرفداران آن دیگر دسته ها هم برای دسته های خودشون دعا میکنند. یعنی در این حالت حق یگان دسته دیگر پامال نمیشود. فهم استاد. خدا از شما راضی باشد. مالش از تو هم راضی باشد. خیر هجده بای، تا بازدید. خودش چی گپ؟ اینقدر گریختم باز این آدم به من روبرو شد. این رو بین باز لباس های دامنو را پوشیده است. دیوانه میشوم. دیوانه. شکر خدا نهایت رسیدم. جماعت نباید انتظار شود. خدایم به تو شکر گذارم. سلام آمد. و علیکم السلام برادران. مرحمت. چی خدمت؟ امک دامولای مسجد را میشناسی؟ مگر نمیشناسم؟ او را بسیار از نزدیک میشناسم. شخصا من هستم دامولو. مرحمت. معلوم که شماه. بله. باز اویله دار میشوی ها؟ تو ابلهه. تو چیز هستت میگویی برادر؟ یا خدایا مگر در این محله یگان شخصی با عقل نیست که با من رو برو شود؟ یا خدایت کن. ما از این محله نیستیم. از این محله نیستید؟ نیستیم. دیوانه های این محله نمیرسیدن که باز از اطراف رو میخورن. مرکز اینجاست. یعنی در اینجا با میخوریم. کنی از پیشم دور شوید. آی چی سفسطه گفته ایستاده ای؟ مرا خوب گوش کن. از پس عروست رو گریان گذاشته نمیخوای ها؟ چی خیل عروس برادر؟ تو چی گفته ایستاده ای؟ خیل اویله دار شده ایستاده ای؟ چی خیل اویله دار میشم؟ مگر شما دیوانه شدید؟ آیامد بسیار گپ نزن. سومکچه در کجاست؟ سومکچه؟ چیکار سومکچه؟ اینها در هوا پرواز دارند. یا خدایت تابه کنی از پیشم دور شوید. برای جماعت منتظر است. بابا میرم. من را مسجد آمدم. راگرز جماعت برای انتظار جماعت. در حقیقت خیلی که شوکت گفت در نکاح مگر برکت باشد. شاید بعد نکاح زهرا مرا دوست دارد. سرت را آمیخته نکن ای پسر. ای برادر، ای آخر کمی صبر کنید. در را شکستید آخر. السلام علیکم دامولو. و علیکم سلام. هر چه زودتر باید به مسجد رویم. خیر است؟ با چی واقع شد؟ دامولو یک جنازه است. برای نمازش انتظارم. مرده همین روز نمیمرد میمرد می. برادر آخر من این روز آیله دار میشوم. نمیدونید مگر نمیدونیم دامولو. میدونیم و دامولو ما گفتیم که برای جنازه یگان دامولوی دیگر را یابید، اما اون دامولو هنگام آمدن به صدمه دچار شده است. به دامولو ماندیم. آخر من حاضر نکاح دارم برادر، مگر روزم نمیدید؟ دامولو این خیل نکنید. از شما بسیار خواهش میکنم مرده را به نماز جنازه کار کنیم. بسیار گناه میشه دامولو. مایلش میآیم. نمید میآیم. ای خدایا. گوش کن دامولو. جای سومکه رو به من بگو. نباشد میکشم.
چی خیلی سمکه؟ من یگون سمکه را ندیدم. یا خدای توبه، در من یگون خیلی سمکه نیست. آخر شما با من باور نمیکنید. یا توبه. بازن گولدار میشوی گرفتی کو؟ یا استغفرالله. چه خیلی اویلدار شدم برادر. من آخر اویلدار هستم. 45 سال میشود که اویلدار هستم. گوش کن دوملا. گفتن که دوملای مسجد اویلدار میشود. و دوملا دروغ گفته نمیزد. من دروغ نگفته ایستادم برادر. چه خیلی دروغ؟ یک لحظه. حاضر میپرانم. من زود خایل شو. بسم الله الرحمن الرحیم. اجازه دهید شناسنامه هم را میبرارم. یک ثانیه استید. انا برادر و شناسنامه من بینید در اینجا آیلدار بودن نبودن من نوشته شده است. اینو برحمت. ها این آدم آیلدار است. ها دیدی؟ انیق کاریان آدم است. من گناه ندارم. و جای من یک کس خودش را دوملا گفته در محله میگردد. او دیوانه است، ساختکار است، بسیار رذیل است. شما مرا مانید و او را دستگیر کنید. همه کار از پشت اوست. خطا کردیم. آفرین. شکر خدا نهایت به من باور کردید. اینها برو به کجا؟ پس رفتند. من اکنون من راهم را چه خیلی میابم؟ دیوانه. با سرم چیزی آمده باشد همش از رایت آمده است. ترا یابم کو. خیر اکنون من به کدام طرف روم؟ خیر انا به همین طرف برم. تشکر زیاد. جانم نبیره یک تایی من. بابا جان این لحظه را همیشه آرزو داشتم. تو را این خیل دیدم اکنون. مورم هم غم نمیخورم. بابا جان لطفا این خیل نگویید. از این بعد در برت نباشم هم در بر تو همسری دوست دارت می شود. در ارمان نمی روم. بابا جان لطفا شما همیشه در بر من می شوید. همین خیلی با من وعده دهید که مرا هیچ گاه ترک نمی کنید. وعده می دیم. ای بسیار غمگین شدم. کسی نفهمد؟ فکر میکند که دختر رو به مهاجرت فرستاده ایستاده است. این رو بینه. مادر شما چه اینقدر بیرحم شدید؟ بابایم بیمار است نمیدونید مگر؟ زهرا هنگامی که بابایت رو فریب میکند بیرحم نمیشود و من این خیل گویم بیرحم میشوم. این نیکا ساخته چرا باور نمیکنید؟ این رو بین گویا حالا همه بگیره می آمده باشد. مادر اکنون اون مسئله ساخته رو محکم کنید. آخر التماس چه بوده است؟ ساخته است آخر. مانند شاه دختر شده. با تو خوشبختی ها خواهانم جونکم. اپا جان. خیر دوملا زیاد در کجاست؟ باز دیر نکند. الیو زیاد در کجای تو رو انتظاره؟ یک دقیقه. بابا جون یک نفر وفات کرده است. زیاد باید جنازه او را خوند. خیر اینطور باشد ما می رویم. میمانان انتظارند. عیب می شود. تو باشی دوملا زیا را گرفته به اینجا بیا. میلش خوب؟ میلش؟ زیا جان میلش نباشد. من کمی پس به نزد شما می آیم. میلش عزیزم تو بازدید. برادر در اینجا یک دوملوی بوده است که امروز اویلدار می شده است. دوملو زیا؟ ها حاضر او در مسجد است. نماز جنازه خونده ایستاده است. بعد باشد توی دارد. رحمت.
سونکچه در آنجا در دستی عروس. سردارم توی با توی رفته ایستادم با توی مگر این خیلی می شود میدونم البته وظیفه اساسی و اولی من بیانگه حل امیر میرسونم که شما دوستش میدونین. قرطق جمع شدم نفسم گرفت سردار نفسم گرفته پدری مردمه نه یکون دشمن نبود خودم با دستی خودم قریب خدمت قرطق جمع کنه بک شما. الو خاموش کن خدا بگره توری گرست کن قریب بود که جوانی مرگ میکنی لبه تو لیو شاید. خانم زهرا و خدا که مانندید پری شده. تشکر زیاد دوملا بسیار دیر کرده ایستاده میرویم لیکن من باید لباس شهریم را ببر کنم. در راه لباس رو میپوشد میشود؟ لباس در خانه است. خیر رفته میگیریم. مالش رفته میگیریم؟ اگر زنده باشد ماشین رو من رانم. مالش زود باشد. خیر اکنون در آنجا در یکون جایش میپوشم لباس را. مرحبا. مالش تشکر زیاد. خانم خوش آمده. خوش باشید. شما هم خوش آمده. شما هم خوش آمده. خوش باشید. برادر خوش آمده. خوش باشید. نوشتن گیر شاعر میشوی. شما هم خوش آمده. خوش باشید. خوش آمده اکا. خوش باشید. خب بشین کاکا. خدمت خوش آمده. سیوال جان اکنون رویت رو تروش نکن التماس. انا بین کسی بیند میگوید که به جنازه رفته ایستاده. مهمانان عزیز من یک چیز رو نفهمیدم. جنازه رفتیم یا که توی کمتر خورسندی کنی؟ بله راست. هم خیلی برادرها باید در توی اخی یک خورسندی کنی قاش قواقتون کشال. من فکر کردم کسی مرده اخی. درست گفتی. این خیلی نمیشود اخی. حاضر من خورسندی را به شما نشون میدم. توی مبارک شوده باز مبارک توی مبارک شوده باز مبارک استای لنگ سر تراش سر پا بیزده تراش آشه شب بر میگم بر سری شب برداشت چون توی مبارک شوده باز مبارک توی مبارک شوده باز مبارک گلدختری نازنی عروسی مبارک. خوش آمدید میمانا. خوش آمدید. خوش آمدید. خوش آمدید. خوش آمدید. خوش آمدید. اینا کجا شدن؟ خوش آمدید. زنگ زدم بابا جان در راه بودم تو آمده ایستادم. خوش آمدید جناب. خوش آمدید. خوش آمدید. دامولا چی کار کرده سری مرا کشتن میخواید ها؟ البته نکاح ساخته بودم میتواند لیکن آدمان در آنجا بوده رو انتظار نکنانه میگویم. شما بسیار دراندیش بودید بسیار تاثیرم کرده. تشکر زیاد خانم. آهسته این لبشان کی باشد؟ من کن دامولا آدمانی سلاح دار در دستشان سلاح هستن. من کن خانم زهرا واهی من نکنید لطفا آرام باشید. تر باش خانم زهرا به خدا که حالا به همین شیبه چپه شده میرویم کمی آرام باشید. داد نزنید. دامولا چی گفته ایستادید برادر ترسانیده؟ خانم زهرا از آدمای گفتن پرادان را خم کنید آخر پرونده ایستاده. پلیس زنگ میزنم. نه خانم نه با پلیس زنگ زدن از آن لازم نیست. هیچ خیلی چرا لازم نیست؟ خانم زهرا مگر ساده هستید از برای خدای خیل نکنید. بس سادگی چی علاقه دارد؟ این آدمان ما رو میکشن. خیر اگر پلیس در این کار همراه باشد یعنی چی خیلی؟ میشود شما فیلمی وادی گرگان را ندیده اید؟ دامولا صف زدن نگویید با فیلم چی علاقه دارد؟ چی خیلی فیلم؟ از نیم زیادی واقعه های آن فیلم به حقیقت نزدیکند. حالا ما چی کار میکنیم؟ با پلیس زنگ نمیزنیم؟ نه خانم زنگ نمیزنیم. آخر چرا؟ آخر خانم زهرا البته من یکون چیز رو میدانم که به من اعتماد کنید. آخر خیر دامولا آنها چرا از دنبال ما هستند؟ از ما چی میخواهند؟ نمیدانم اکنون حالا من کرده با شما این رو فهمانم. دامولا من کردنش چیه؟ این آدمان ما رو پیگیری کرده ایستادن در اینجا فهمانید. نمیدانم این آدمان چرا از خفای ما هستند نمیدانم. دامولا چیکار کرده ایستاده در اینجا در اومدن من اصلا ویشته شده است. به خدا که یک آواز از وجودم میگوید که با آنجا بیرون. آواز داخلی هم به فکرم نشانه است. البته آواز داخلی هم سخت‌تر داره.
کردن. لبه سردار آنها را تعقیب کرده ایستاده. ملک سردار فهمیدم. گاز را زیر کن. دملو چی کار کرده ایستاده دوسته بیرونه داخل پس آدم دوچار بشویم. بخدا شانسی از صدمه نجات یافتن داریم، اما اگر به دست این آدمان رفتیم هیچ شانسی نداریم خانم زهرا. هی گاز را زیر کنید. باز هم دستر شما میتوانید. انا همین خیلی خدایا توبه. گاز را زیر کنید. زودتر باشید دملو زیام میتوانید. زیر کنید.